از قدیمترین منابعی که الان یعنی من لااقل در دست داشتم کتاب البیان و تبیین جاهز است که خود جاهز در نیمه دوم قرن سوم میزیسته است. یعنی تقریبا این سخنان در نیمه اول قرن سوم نوشته شده است و کتاب جاهز هم از نظر حتی فرنگی ها و مستشرق ها جز کتاب های بسیار معتبر است. اینها سخنانی نیست که بگید مثلا در کتاب های بعدها آمدن نقل کردن، نه، در اون زمان در قرن سوم چاپ یعنی که به صورت یک کتاب در آمده است. حالا قبل از قرن سوم هم همینجور بوده است، چون جاهز هم با سند اینها را نقل می کند، اینها به جای خود. مثلا ببینید شما در زمینه مسئولیت های اجتماعی این شخصیت بزرگ چگونه سخن میگوید. از همون چیزایی است که جاهز نقل کرده است میگوید، میفرماید به این که میفرماید مردمی سوار کشتی شدند، مردمی سوار کشتی شدند، دریایی پهناور را داشتن طی می‌کردند. بعد یک نفر رو دیدن در اون جایی که نشسته از سر جای خودش در اونجا دارد اونجا را نقر می‌کند، یعنی داره سوراخ می‌کنه. بعد می‌فرماید به این که یه نفر از اینها نرفت دست او رو بگیرد، چون دستش نگرفتن آب به داخل این کشتی وارد شد، همه مردم غرق شدند. و این چنین است فساد. ببینید یه نفر در جامعه مشغول فساد می شود، مرتکب منکرات می شود، او یکی نگاهش میکنه میگه به من چه، اون نگاه میکنه میگه به من چه، او یکی میگه خب من و او که در یه قبر یه جا که دفن نمی کنم. یعنی فکر نمی کند که آقا مسئله جامعه مسئله کشتی است. اگر در یک کشتی آب وارد بشود ولو از جایگاه یه فرد وارد بشود، تنها اون فرد را غرق نمی کند، همه جامعه را یک جا غرق می کند.